سلام بچه‌ها، عمرتون خوب باشه. توی این ویدیو قراره در مورد تأثیر کتاب تفکر نامطمئن از آنی دوک توی روانشناسی معامله‌گری و خود معامله‌گری استفاده کنیم و ببینیم اگر این پروسه های تصمیم گیری رو بهتر بشناسیم چه تأثیری توی معاملات میذاره. و به نظرم ویدیو جذابی خواهد شد برای کسایی که پیگیر بازار مالی، پیگیر تصمیم گیری، پیگیر استراتژی و به طور کلی پیگیر تصمیم گیری تو زندگی هن و ببینن چطور میتونه تصمیم های مختلف منجر به نتایج مختلف بشه و اون کیفیت تصمیم و درستی یا غلطی تصمیم خیلی زود شما رو از تصمیمات بعدی وانه‌داره. بریم جلو و مطمئنم که ویدیو جذابی خواهد شد برای بچه‌ای که پیگیر هستن. حالا چرا این کتاب؟ خب آنی دوک یه پوکرباز حرفه‌ای بود که سالها تو شرایط عدم قطعیت بازی کرده و تونسته میلیون‌ها دلار برنده بشه. تو پوکر درست مثل زندگیمون، درست مثل معامله‌گریمون، همیشه با عدم قطعیت در ارتباطیم، یعنی همیشه با اطلاعات ناقص در ارتباطیم و مجبوریم با همین اطلاعات ناقصی که داریم تصمیماتمون رو بر اساس همین احتمالات بگیریم. توی این کتابم آنی دوک خیلی خوشگل اومده توضیح میده که چطور میشه کیفیت تصمیم هامون رو بالا ببریم و در عین حال با نتیجه‌ای که همیشه مطابق میل ما نیست کنار بیایم. حالا چرا من این موضوع رو مهم میدونم؟ چون تو بازار مالی ما هم هر روز با دادای جدید در ارتباطیم. اخبار ناگهانی میاد، نوسان قیمت بالاست، دائم باید شرایط جدید رو بررسی بکنیم، تصمیم بگیریم، معامله باز کنیم، ببندیم، نبندیم. توی این کتاب یاد میگیریم که چطور بین تصمیم خوب و نتیجه خوب تفاوت قائل بشیم. یعنی گاهی تصمیم درستی گرفتیم اما به خاطر عوامل بیرونی نتیجه طبق پیش ما نبوده، یعنی معامله رو زدیم یا ترامپ رفت یه توییتی زده مثلا در مورد نرخ برای صحبتی کرده، خب طلا برخلاف تحلیل ما پیش میره. آیا این تصمیم اشتباه بود، یعنی از ذات غلط بود، یا نه باید میرفتیم این نتیجه بد رو میذاشتیم توی اون کاتگوری که من تصمیمم درست بود اما نتیجه بد بود. مهم اینه که فرایند و کیفیت تصمیم گیری اون درست باشه دیگه. توی این ویدیو هم میخوام نشون بدم که چطور میتونیم مفاهیم این کتاب رو مستقیما تو روانشناسی معامله‌گری و بالاخص توی معامله‌گری و به نظر من تو زندگی، چون ما اگه این تفکر رو تو زندگیمون استفاده بکنیم خیلی میتونیم رشد بکنیم. چون من یه مثالی که همیشه استفاده میکنم میگم تصمیم گیری کلا زندگی شبیه یک شرط بندیه. شما وقتی داری ازدواج میکنی روی بزرگترین اتفاق زندگیت داری یک قمار میکنی که آیا این اتفاق تهش نمیدونی چیه، اما اگر تصمیم ملاک درست باشه حتی اگر نتیجه که میخوای نباشه شما نمیتونی خودتو مذمت کنی و اون پروسه تصمیم گیری تو برای ازدواجت بگی اشتباه بوده. یعنی باید برگردی عقب و ببینی که توی این پروسه بعد از تصمیم گیری چه اتفاقی ممکنه پیش اومده باشه که نتونستی اون فرآیند رو مدیریت بکنی. حالا بریم سراغ اصل ماجرا، ببینیم این تفکر نامطمئن دقیقاً چی میگه و چه کاربردی میتونه برای تریدر داشته باشه و توی موفقیتش چه تأثیری داره. قبل از هر چیز ببینیم که چرا میگیم معامله‌گری و زندگی بیشتر شبیه پوکر تا شطرنج. خب تو شطرنج ما یه استراتژیایی میتونیم بچینیم و میتونیم مهرهامون رو با یک استراتژی به موفقیت برسونیم، اما توی شطرنج همه چی کامل مشخصه. ببینید حرکت مهرها شفافه و اگه دقیقاً بهترین حرکت رو از نظر تئوری پیدا بکنیم احتمال بردمون خیلی تقریبا به 100 نزدیک میشه. اما تو پوکر و همینطور تو زندگی، همینطور تو بازار مالی همیشه با عدم قطعیت سر و کار داریم. ما نمیدونیم دست حریف چیه، نمیدونیم چه کارت هایی ممکنه رو بشه. درست مثل اینکه هیچ وقت نمیتونیم 100% پیش بینی کنیم یه سهمی کی میخواد بره بالا، حتی نمیتونیم پیش بینی کنیم قیمت ماست کی میخواد بره بالا، مگر اقتصاد دستوری باشه و یک فرآیندی برای بالا بردن قیمت ها به صورت دستوری ایجاد بشه. ولی ما نمیدونیم قیمت شیر کی میخواد بره بالا، یک توابعی میتونیم ازش پیدا بکنیم اما ممکنه این قیمت توسط یک ریسک سیستماتیکی بزرگتر تحت تاثیر قرار بگیره و نمیتونیم وقت احتمالمون رو مثل شطرنج به 100 نزدیک بکنیم. حالا دقیقاً همینجاست که حرف اصلی آنی دوک دقیقاً مصداق پیدا میکنه که آقا کیفیت تصمیم رو از نتیجه تفکیک کنیم. یعنی نباید تنها به سود و ضرر معامله نگاه کنیم و بگیم این چون این سود کردم تصمیم درست بود و چون ضرر کردم تصمیم غلط بود. چون ممکنه شما یک تحلیل دقیقی کرده باشی، یک استراتژی مدونی داشته باشی، بر اساس استراتژیت ورود کرده باشی، اما همون لحظه دقیقاً یک خبر غیر منتظره سیستماتیک وارد بازار بشه، بازار رو برگردونه و شما رو وارد ضرر بکنه. و از اون طرف ممکنه یه تریدر خیلی شانسی، یعنی آماتور و شانسی، اولین بار متا تریدر رو باز کرده تاک میزنه معامله میکنه و بدون تحلیل درست میره تو سود. آیا این به معنی خوب بودن تصمیمشه؟
طبیعتا نه دیگه. پس ما توی معامله گری باید روی فرایند و کیفیت تصمیم گیری تمرکز کنیم و ببینیم آیا بر اساس این داده ها و تحلیل ها درست دست به معامله زدیم، آیا ریسک رو کنترل کردیم، آیا نقطه خروج رو منطقی انتخاب کردیم. اینا همه مواردی که تو شرایط عدم قطعیت اهمیت پیدا میکنن. اگه درست تصمیم میگیریم، حتی اگه نتیجه کوتاه مدت طبق میل ما نباشه، تو بلند مدت قطعا سود میکنیم. نکته مهمش اینه که به جای نتیجه به تصمیمات و روش معاملاتیمون بازخورد بدیم و اینو فیدبک توی لوپ بندازیم و مدام بهبودش بدیم. این طرز تفکره که ما رو در نهایت به موفقیت میرسونه و این طرز تفکر رو میتونیم تو زندگیمون هم استفاده بکنیم، جایی که میتونیم از فرآیندهای تصمیم گیریمون رو بهتر بکنیم برای روابط خودمون، روابط اجتماعیمون، روابط کاریمون، روابط بیزینسیمون. حالا ببینیم این تفکر نامطمئنه چجوری قراره اون کیفیت تصمیم گیریمون رو بالا ببره و ارتقا بده و نتایج بهتری تو معاملاتمون ایجاد بکنه. اینجاست که دقیقاً میرسیم به اون نقطه کلیدی کتاب، تفکر شرطی یا همون تفکر thinking in bets یا betting. یعنی که آقا همه تصمیممون رو شبیه یک شرط بندی ببینیم. چون اگر این تفکر رو داشته باشیم و تصمیماتمون رو مطابق یک شرط بندی ببینیم، همیشه سعی میکنیم به اطلاعاتی که بهش فکر نکردیم بیشتر فکر کنیم. یعنی خودمون رو بذاریم جلوی طرف مقابل. ممکنه اون نفر بگه که آقا بیا شرط ببندیم که فلان چیز. وقتی اصلا این حرف شرط رو میشنویم، بیشتر فکر میکنیم، بیشتر میریم که آقا این نکنه یه اطلاعاتی داره که من ندارم، پس شاید یه جاهایی رو باید بیشتر دقت بکنم. و همین تفکر باعث میشه که شما به اون دارک مودتون بیشتر فکر کنید، اون نقطه سیاه ذهنیتون رو بیشتر کلنجار بکنید. این تصمیمی که من دارم میگیرم نکنه غلط باشه، حتی اگه تصمیم خیلی ساده باشه. توی معامله گری هم دقیقاً همینطوره. ما وقتی که یه پوزیشن رو باز میکنیم داریم میگیم آقا یه احتمالی داره که این قیمت به این سمت بره و من از این حرکت میخوام سود بکنم. ولی نکته اینجاست که ما معمولا یادمون میره که این یه دونه تینکینگ این بتسه، یعنی یک شرطیه که ما داریم میبندیم بر اساس اون تصمیمی که گرفتیم و این فکر میکنیم که حتما باید درست عذاب در بیاد. و چون یادمون میره که تمام تصمیمات زندگی ما به این سبک داره انجام میشه، میگیم که آقا این باید درست عذاب در بیاد. یعنی اگه قبول کنیم که هر معامله فقط یک احتمال موفقیت داره که احتمالاتش با هم متفاوته، اون وقت میپذیریم که ممکنه نتیجه با محاسبات ما فرق بکنه. ممکنه مثلا تحلیل کرده باشیم که یه سهامی قراره صعود کنه و حالا بچه‌ها که حالا بخوام خیلی جامع‌تر من صحبت می‌کنم توی ویدیو، چون نمیدونم مخاطبم حالا پرسپشن کاره یا سبکای دیگه هم کار میکنه، من همه چی رو با هم میگم. حالا می‌خوام مثلا از نظر فاندامنتال بررسی کردیم، تکنیکال هم بررسی کردیم، تمام شواهد و سنتیمنت بازار هم بررسی کردیم، همه چی رو با هم بررسی کردیم، به این نقطه‌ای رسیدیم که حالا من خودم ذاتاً با این همه چی بررسی کردن زیاد موافق نیستم. حالا داخل پرانتز بهتون بگم نیازی به این همه از دقت نیست. وقتی که بازاری بر اساس احتمالات داره پیش میره، شما میتونی با یک کمیت هایی که از قبل بررسیشون کردی یه تصمیماتی بگیری که در دراز مدت میبینی اگرم خیلی فکر میکردی با اونی که خیلی هم فکر نکردی، تصمیم فرق زیادی نمیکنه. راندمان مثبته از یه جایی بعد دیگه زیاد بالا نمیره، تا یه جایی بالا میره دیگه. یه جایی بعد تحلیل، حالا من نمودارش براتون میذارم، اونقدر بالا نمیره که بخوایم به خاطرش انرژی زیادی بذاریم. حالا ما اومدیم همه رو بررسی کردیم، اما باید این وسط یه احتمال هرچند کوچیکی بذاریم که این معامله قرار خلاف جهت ما بره، حتی اگه میخوایم خیلی ریت موفقیتمون رو بالا در نظر بگیریم و ما رو بهمون ضرر بزنه. معامله‌گر حرفه‌ای دقیقاً نقطهش همینجاست. معامله‌گر حرفه‌ای کسیه که میدونه هیچ وقت قطعیت 100% وجود نداره و اینجاست که بر اساس مدیریت ریسک ورود به معامله میکنه، معامله‌شو تنظیم میکنه و پوزیشن سایزینگ یه جورایی میکنه. به طور مثلا احتمال دادیم که قیمت طلا قرار به احتمال 60% بره بالا و 40% احتمالاً افت بکنه. اگه ما این رو به صورت یک شرط نگاه بکنیم بهش و باش وارد معامله بشیم و همزمان هم حد ضررمون رو بذاریم تا اون اگه اون 40% اتفاق افتاد سرمایه‌مون نابود نشه، الان میدونیم که ممکنه ضرر بشه، چون این هم بخشی از احتمالاته. حالا اینجاست که تفاوت یه تریدر حرفه‌ای با یه تریدر آماتور مشخص میشه. حرفه‌ای میدونه که حتی اگه تصمیم خوبی گرفته ولی گاهی ممکنه نتیجه بد بشه، ولی اینو از قبل توی پلنش داره. اگه ما بتونیم این طرز فکر رو تو معامله گریامون جا بندازیم، دیگه بعد از یه ضرر ناگهانی روحیه رو از دست نمیدیم، چون میدونیم همچین احتمالی وجود داشته و براش آماده بودیم. همچنین اگه سود کردیم یادمون میمونه که آقا اینم ترکیبی از همون تصمیم خوب و یه مقدار هم شاید شانس بوده که در جهت ما قیمت به صورت حالا ناگهانی خیلی خوب رفته. پس
اینجا هم به جای غرور میگیم توی فرایند تصمیم گیریمون اینو لحاظ میکنیم که این کارو کردم نتیجه مثبت بود، پس میتونم از این فرایند دوباره هم توی معامله‌ام استفاده بکنم. و در نهایت هم همین طرز تفکر که تو بلند مدت به ما کمک میکنه که تصمیمات با کیفیتی داشته باشیم و به صورت پایدار سود کنیم. حالا ببین این که میگم پایدار دلیل نمیشه که روی یک حساب بخوایم 10 تا معامله بزنیم، 100 تا معامله بزنیم و این حسابو مثلا برای سالها انجام بدیم، چون در طی پروسه رشد معامله‌گری شما از یک تبدیل شدن به یک تریدر آماتور تا یک حرفه‌ای و بعد از اینکه حرفه‌ای میشید با یک ریسک‌های جدیدی مواجه خواهید شد از نظر حجم سرمایه بالا. شما نیاز دارید که حساب‌های مختلفی داشته باشید، یه حساب فول مارجین، یه حساب کال مارجین، یه حساب همیشه اینو میگم فول مارجین کال مارجین، یه راندمان خوب، راندمان کم و این توزیع سرمایه توی حساب مختلف شما رو ممکنه توی این پروسه چند بار تعویض حساب داشته باشید و اینو باید در مجموع ترازتون رو همه حساب‌ها همیشه حساب کنید و به صورت کلیدی روی یک حساب تمرکز 100% رو نذارید بعد از یک مدت که ازش برداشت 100% داشتید. یعنی اینکه یه حساب رو رشد کرده به 100% رسیده و شما برداشتش کردید، حالا دیگه با سودتون کار میکنید، حالا میتونید این سود رو توی جاهای مختلف ازش استفاده بکنید و هرچی میرید جلوتر مثلا نوع حسابتون ممکنه عوض بشه، کارگزاریتون ممکنه عوض بشه، خیلی اتفاق ممکنه بیفته و این رو باید خیلی خوب مدیریتش بکنید. حالا این مقدار بیام بیشتر در مورد خطای نتیجه گرایی یا همون ریزالتینگ صحبت بکنیم. این یکی از مفاهیم کلیدی تو کتاب بوده که ارتباط مستقیمی با روانشناسی معامله‌گری داره. شاید دیده باشین که یه تریدر بعد از یه معامله ضررده حسابی سرخورده میشه، یعنی برای هممون اتفاق افتاده این موضوع و همه چیزو میریزه سر خودش با استراتژی که داره این چه وضعیه. این اتفاقا میذارم که بچه تریدر دارن اون لحظات یادشون میاد. تو طرف مقابلم ممکنه که یه معامله کرده باشیم، یه سود مشتی کرده باشیم، انقدر هیجان زده شده باشیم و ذوق کرده باشیم که دیگه خدا رو بنده نیستیم و فکر می‌کنیم دیگه همه چیزو می‌دیدیم و همه چیزو بلدیم و دیگه معامله می‌زنیم، هر چی بزنیم سود میشه. این دقیقاً مفهوم ریزالتینگه، یعنی قضاوت کردن در مورد کیفیت تصمیم صرفاً بر اساس نتیجه تصمیم، یعنی نتیجه نهاییه. خب چرا؟ چون گاهی ممکنه ما کاملا اصولی تحلیل کرده باشیم، شرایط بازار رو بررسی کرده باشیم، سنجیده باشیم و همه چی از نظر تصمیم گیری درسته. بعد همون لحظه آقا ترامپ شروع میکنه یه توییت زدن، دستش هم درد نکنه، خیلی جواب بهمون کمک میکنه، ولی همه چیز برعکس میشه توی این معامله. خب معامله‌مون رو با ضرر میبندیم. تو چه شرایطی اگه بخوام بگیم که آقا الان نگاه من غلط بود و چون نتیجه‌م غلط بود، این هیچ وقت باعث نمیشه، یعنی نتیجه باعث نمیشه که ما بریم توی یک پروسه‌ای که یک مکانیزم تصمیم گیری رو برای خودمون ایجاد بکنیم و بتونیم بهینه سازیش بکنیم، یعنی یک استراکچر بسازیم و این رو توی یک لوپ چرخه بهتر تصمیم گیری بندازیمش. اینجا میشه که هر روز سبک عوض میکنیم، استراتژی عوض میکنیم، تا استراتژی میخواد میفته توی لوپ ضرردهی که ذات هر استراتژیه، شروع میکنیم تغییر دیدگاه برای این استراتژی و چون تفکرمون رو گذاشتیم روی اون نتیجه میگیم حتما من اشتباه کردم که تحلیلم بلد نبودم دیگه، خیلی من اصلا هیچی بلد نیستم، داغونم. این خودخوریا رو بچهای معامله‌گر من میدونم همه دارن، در حالی که اون تصمیمی که گرفتی کامل درست بوده و فقط به خاطر یه عامل بیرونیه باعث شده ضرر بکنی. و برعکس این هم دقیقاً ممکن اتفاق بیفته. ممکنه شانسی معامله بزنیم و تحلیل مثلا بره برای خودش یه سود مشتی بهمون بده، بعد خیال کنیم که ما چقدر تریدر خفنی شدم، میرم حجممو میبرم بالا، اون حجمی که میره بالا دیگه حساب کال مارجین میشه و میگم چرا اینجوری شد. خب وقتی که شما اون مصداقای عادی رو رعایت نکنی راحت اینجوری میشه، یعنی شما تو یک روز $1,000,000 هم پول لازم بشه. بعضی وقتا بچه‌ها فکر می‌کنن حالا شما مثلا اکانتشون مثلا $10,000 $5,000 انقدر. اصلا ببینید اینجا یه پرانتز باز کنم، ببینید بچه‌ها حساب‌های معاملاتی روی مثلا زیر $1,000 زیر $15,000 اصلا بچه‌ها نکنید معامله باهاشون. به نظر من دست زن و بچه رو بگیرید برید یه شام، خب خیلی بهتره. آخه با $100 $30 $50 درسته، شاید ممکن بگی من اینو مثلا $50 رو کردم $200 کردم، خب اوکی چند بار تکرار پذیریش ممکن بود، میگید من 5 بار کردم، خب این به چه راندمانی میخواد برای شما برسه؟ یعنی شما باید اون مقدار اولیه رو داشته باشید که بتونید این سایکولوژی رو خوب حفظ بکنید. پس اون حداقل سرمایه لازمه و با سرمایه کم شما میخواید تست بکنید مارکت رو و این تستای با سرمایه کم عموما به نتیجه خوبی نمیرسه، چون اصلا عدد قبل پایینه، دو تا معامله میزنی این چه اینجوری شد، اصلا نمیفهمی چی شد.
واسه همینه که حداقل حساب دیگه 500 تا $1000. یعنی من میگم 500 که میگم بازم دارم میدونم کمه، یعنی $1000 کفه برای حساب معاملاتی. و اگر ندارید باید جریان درآمدی داشته باشید. یعنی کسی که قبل از داشتن $1000 بخواد معامله گری بکنه اشتباهه. شما باید جریان درآمدی داشته باشید تو زندگیتون و در کنار اون به معامله گری دست بزنید. و اگر به یک سطح خیلی بالایی رسیدید از پسنداز و داشتن جریان‌های درآمد غیر فعال، شغل‌های دیگر رو بذارید کنار و بخواید فقط ترید بکنید. یعنی اون درآمدهای جریان درآمدی دیگه باید وجود داشته باشه و بعد بیاید 100% فولتون رو بذارید برای ترید. چون یه جایی هست می‌بینی که من دارم با 2 ساعت در روز مثلا 5 برابر حقوقی که کارمندیم است در میارم. خب اون فرصت هزینه نمیصرفه که دیگه بری اون حداقل شغل رو انجام بدی، میری یک درآمد غیر فعال ایجاد می‌کنی که اون آرامش روانی در حین ترید رو داشته باشی که بدونی اون آب باریکه وجود داره و اون نداشتن آب باریکه تصمیمت رو اشتباه نمی‌کنی، تاثیر غلط و تصمیمات نمیذاره. اونجاست که میری یه مقدار زمان بیشتری برای معاملات در نظر بگیری. حالا این طرز تفکر نتیجه گرایی تو بلند مدت چجوری به ضرر معامله‌گر تمام میشه؟ دقیقاً همون جایی که ما نمیتونیم بفهمیم این تصمیم کجاش اشتباه بود که من اصلاحش بکنم. اگه بیام نتیجه رو بگم چون نتیجه بد بود تصمیمم غلط بود، دیگه نمیتونم برام اون تصمیم رو بفهمم آقا این کجاش اشتباه بود که برم تو پروسه تصمیم گیری مو اصلاح بکنم، برم بررسی کنم ببینم آیا این اشتباه از استراتژی من بوده یا واقعا یه اتفاق پیش بینی نشده‌ای بوده که رخ داده. خودمون هم بیش از حد ترزش نمی‌کنیم اینطوری و وقتی که معامله سوده میشه خیلی هم دیگه مغرور نمیشیم که من دیگه خدا رو بنده نیستم. این رفتار روانی میتونه پیامد زیادی داشته باشه. مثلا ممکنه بعد از یه معامله ناموفق وارد یه فاز انتقام جویی بشیم، یعنی بدون برنامه دوباره بریم معامله بزنیم، بدون استراتژی بریم معامله بزنیم تا ضرر رو جبران کنیم. یا بعد از اینکه چند تا سود میگیریم میریم چیکار میکنیم؟ اینا به خدا فکر کنم 90% از چه که ترید دارن میکنن میدونن، یعنی تجربهش کردن. 2 تا معامله میزنه، 3 تا پوزیشن میزنه، سودی کردم، سری میره اون حجم رو انگولک میکنه، سری میره حجم رو میبره بالا. چرا؟ چون این مکانیزم رو ایجاد نکرده که آقا نتیجه خوب الزاما ممکنه تصمیم غلطی پشتش بوده باشه و اگر ممکنه من این تصمیم غلط رو دوباره تکرار کنم، حتی اگر نتیجه خوب بود باید برم بررسی کنم که آیا این نتیجه خوب از یک تصمیم خوب نشد گرفت یا نه شانس بود. من اومدم یه معامله زدم، ترامپ توییت زد رفت در جهت من، که نتیجه این اتفاقه میتونه خیلی خطرناک باشه و ضررهای سنگینی برای ما ایجاد بکنه که تهش منجر میشه به کال مارجین اون حسابه که واقعا بی دلیل یه حساب کال مارجین میکنیم به خاطر اینکه این مکانیزم تصمیم گیری رو توش مسلط نشدیم. بنابراین چیزی که مهمه اینه که فرآیند تصمیم گیری رو ارزیابی کنیم، نه نتیجه یه معامله خاص رو. یعنی اگه تحلیل اصولی کرده باشیم، مدیریت ریسک رو رعایت کرده باشیم، پایبندی به استراتژیمون داشته باشیم، حتی اگه نتیجه برخلاف پیش بینیمون باشه، میدونیم که اشتباه اصلی از فراینده نبوده، ممکنه بد شانسی بوده باشه یا عوامل بیرونی کارو خراب کرده باشن، ولی در عوض اگه سود خوبی کردیم و بدون تحلیل بوده باشه میفهمیم که آقا من سود خوب کردم، یعنی این خوشبینیه بوده، اون شانسه بوده که باعث شده من سود بکنم و نباید دفعه بعد اینو تکرار بکنم که احتمالاً همین سوده تو دفعه بعدی معمولا دستمون رو نمیگیره. اگر یه بار با نتیجه شانسی سود کردید لطفاً اون رو تکرار نکنید، اینو بذارید تو مکانیزم تصمیم گیریتون و بدونید که این شانس بوده و نباید اون رو تکرار بکنید. اصلا به همین خاطره که آنیدوک هم تو کتابش تاکید میکنه که قبل از اینکه به نتیجه نگاه کنیم سوال اصلی رو از خودمون بپرسیم، آیا مسیر درستی رو برای تصمیم گیری طی کردم؟ این سوال برای معامله‌گرا کلیدیه و تو بلند مدت اون کسی برنده است که مهارت تصمیم گیری و مدیریت ریسک بالاتری داره، نه کسی که صرفا دست خوب آورده و شانسی اون دسته رو برنده شده. حالا بریم سراغ یه مفهوم دیگه ای تو کتاب آنیدوک، یعنی تینکینگ این بتس، من میگم خود اسم نویسنده رو میگم آنیدوک، که تو کتابش تاکید میکنه اینکه باورها و شکلگیری فرضیه‌های معاملاتی و همون تصمیم گیری، من به جاش میگم معاملاتی چون بحث معاملاتیه، که این باورهایی که این تصمیمات رو شکل میگیرن ما اغلب فکر میکنیم که تصمیماتمون بر اساس منطق 100%ه، ولی واقعیت اینه که بخش بزرگی از تصمیمایی که ما داریم میگیریم تحت تاثیر باورهایمون شکل میگیره. اون باوری که داریم شکل میگیره و ممکنه درست و غلط باشه. این باورها به صورت ناخودآگاه رو ناخودآگاه تحلیل ما اثر میذارن و ممکنه ما رو به سمت تصمیمات اشتباه ببرن. یعنی میتونم بگم یکی از مهمترین
خطاهای معامله‌گری همین تعصب تاییدیه. حالا توی این زندگی هم بهش میتونیم بگیم کانفرمیشن بایاس. یعنی ما گاهی فقط دنبال اطلاعات و نشونه‌هایی میگردیم که بره تحلیل و فرضیه استراتژی منو تایید بکنه. یعنی یه معامله زدیم، خب میریم حالا میگنیم که چین رو تایید میکنه، طلا بریم اخبار مثبت نگاه میکنیم. البته برای اسکالپرها زیاد منطق نداره ها، یعنی اسکالپرها فقط رو چارت این قضیه رو میبینن. اما معامله‌گر سوینگ تریدر ممکنه معامله رو زدن، حالا تو اون تایمی که معامله بخواد بره به سودش برسه میان نگاه میکنن، اخبار چک میکنن، تاییدیه میخوان بگیرن، اون کانال این کانال، اصلا واقعا راهی که عجیب غریبه، اصلا تایید نمیشه. میرن این کارو میکنن و این دنبال تاییده میگردن و اصلا تاییده باعث میشه بعضی وقتا این حجمه رو ببرن بالا، در حالی که ممکنه کلی داده دیگه وجود داشته باشه که خلاف اون فرضیه رو نشون بده. این موضوع وقتی بزرگتر میشه که چند تا معامله سوده پشت سر هم میگیریم و باورامون رو به خودمون و تحلیلمون میره بیش از حد تقویت میشه و در نتیجه دوست نداریم کسی یا چیزی بیاد بگه که کارت ممکنه اشتباه باشه. من توی کیس هایلایت من حضور ذهن ندارم اسمش چیه، یا یادتون باشه اونجا نشون داده بودم که من زیر میذارم مثلا اون هایلایت رو، که من هر سال کریسمس که میشه میرم بررسی میکنم، 4 تا از وقت پرینتش میگیرم. دقیقاً مکانیزم من همینجاست دیگه. مکانیزم تصمیم‌گیریمو میدونم درسته، میدونم دارم جواب میگیرم سالاست، اما این بخشو با اینکه الان 13 14 سال از معامله‌گریم گذشته، اما هیچ وقت نباید اینو ول کنم، چون باید این پالایش بشه و این بهینه‌سازی هر سال انجام بشه. ببینم آیا این تفکری که من دارم هنوز درسته؟ یعنی به جای اینکه این تحلیلمون، این روشمون رو یه حقیقت مسلم بدونیم، اون رو باید به چشم یه فرضیه ببینیم که هر لحظه میتونه با شواهد جدید نقض بشه کلا. مثلا اگه باور داریم که فلان جفت ارز مثلا سعودیه، حالا بیام ببینیم از کجا اومده این باوره. اگه یه خبره یا یه مقاله خوندیم یا یه جایی با ما گفتن که این میخواد بره بالا، یه کانالی دیدیم، خب این جنبه‌های مثبت ممکنه گفته باشه فقط. آیا یه استاد تریدر برایش گفته که مثلا این فلان چیز انقدر میره بالا یا انقدر میاد پایین و ما سریع باورش کردیم؟ اینجاست که باید بپرسیم الان چه چیزی باید بیاد که این خلاف این باور رو ثابت کنه و با چه داده‌هایی باید ببینیم که این باورمون چجوری میتونه عوض بشه اصلا. حالا از نظر عملیاتی هم میتونیم یه دفترچه داشته باشیم، رو نوت داشته باشیم یا رو ژورنال معاملاتیمون بنویسیم که این تحلیل و داده‌هامون یادداشت داشته باشیم ازشون که این من فکر کردم این ارز بالا میره، دقیقاً چه نوعی دیدم که این داره بالا میره. اگه خبر اتفاقی خاصی بیفته آیا این تحلیل بی‌اعتبار میشه؟ یا اگر به ساعت خاصی برسم این تحلیل بی‌اعتبار میشه؟ لایک اومد فکر کنم رو تصویر، ولی به خاطر اینکه دارم با چیز میگیرم اینم ادیتش نمیکنم، با مزه بود. برگردیم به حرفمون، یعنی اگه به اون ساعت خاصه برسیم این اصلاح میشه، یعنی ممکنه تصویر من اصلاح بشه و برعکس سیستم معاملاتی من انجام بشه، دقیقاً مثل تغییر شیفت تو سشن‌های معاملاتی دیگه. یعنی تو لندن یه پوزیشنی گرفتم، یهو بانک‌های آمریکا شروع می‌کنن باز کردن، من نشونهای برگشت می‌بینم، مثلا ساعت 8:30 آمریکا نیویورک بانک‌ها باز میشن، 8:30 بانک مرکزی باز میشه، یهو یه خبری میاد، بعد یهو خلاف جهت من میره، یهو ساعت 9:30 نیویورک بازار بورس آمریکا باز میشه، دوباره یه سیگنال جدید. یعنی توی همین چند ساعت 3 تا سیگنال ممکنه در خلاف جهت من سیگنال منو ثابت بکنه، یعنی معامله منو ثابت بکنه که خلاف کردم در جهت چیزام و باید ببندمش. و اینجاست که ما میایم اهمیت تایمینگ رو که توی ویدیوی دیگه من میخوام بهش اشاره بکنم کامل باز میکنم. این نه اینکه حالا فقط تایمینگ تو چه سشنایی معامله کنم، تایمینگ خیلی بحثش گسترده‌تر از این حرفاست. حالا این روال بازنگری مداوم باورها و استراتژیمون این اساس پیشرفت تو بازارهای مالیه و باعث میشه تصمیمات با کیفیتی بگیریم، چون اگه با یه باور غلط تو معامله بمونیم فقط زمان و هزینه‌مون رو هدر دادیم. پس باید یادمون بمونه که اگه تصمیمی تو بازار مالی گرفتیم فراینده پویاست و بیشتر تو برای معاملات سوینگ و میان مدت‌تر این ست میکنه. تو اسکالپ چون معاملات مثلا زیر نیم ساعت انجام میشن، با دیدن چند کندل ممکنه این پروسه سریعتر انجام بشه. حالا نقطه شروع این فرآیند تکامل ما اینجاست که خودمون رو زیر سوال ببریم و بررسی دوباره باورهامون و پیش‌فرضامون رو مصداق بذاریم، یعنی توی اولویتامون بذاریم که آقا همش خودمون رو زیر سوال ببریم، هی از خودمون انتقاد کنیم که آقا الان نکنه داری اشتباه می‌کنی، بهتر نیست کار دیگه رو بکنی. نه اینکه بچه‌ها بیایم استراتژی عوض بکنیم، ما مخالف این کارم، بهینه باید این کارو بکنید. یعنی یه نیم نگاه بدی هم به ماجرا داشته باشید، یعنی میگید که من نیم پر لیوان دیدم میخواد این سود بده، نیم بعدش هم ببینم دیگه. و یه چیزی که توی کتاب آنیدوک حالا بیشتر برای زندگی مصداق پیدا میکنه، نه معامله‌گری، ولی خب
توی گروه‌های کوچیک‌تر هم میتونیم انجامش بدیم، اینکه یه گروه همفکر میگه داشته باشیم. یعنی یه دوستان پاسخگو یه جوری اسمش گذاشته، به ترجمه فارسیش اینجوری میتونه باشه. یعنی ما گاهی اونقدر درگیر این پیش‌فرض شدیم، یعنی تعصب میکشیم به قول معروف از تصمیماتمون، که اصلا متوجه اشتباه بودنشون نمیشیم. اما وقتی که گروه کوچیک باشیم، که تو معامله گری من ترجیحاً میگم توی گروه‌های کوچیک، یعنی حداقل 2 نفره مثلا، دیگه زیادش نکنید، چون تعداد زیاد آدم‌های اطرافم ممکنه پالسای منفی زیادی بهتون وارد بکنه. اما اگه همتون مثبت هستید اوکیه، خوبه. اگه همه انرژی خوبی دارن خیلی خوبه که همدیگه رو پوش بکنن، همدیگه رو کمک بکنن. اما یه جایی هست مثلا ببینید 5 نفرن، یه نفرشون یه فساد مخالف میزنه، اصلا نیازی نیست در این زمان شما اصلا دهن باز کنید بگید من معامله گرم. چون وقتی که شما پالس منفی از بقیه افراد میگیرید، از یه پیج میگیرید، از دوستت میگیرید، از هر کسی، اصلا به صورت مستقیم تاثیر میذاره روی کار شما. و این تاثیر مستقیمه میگم که خب این چه تاثیر مستقیم گذاشت، شما رو وارد یه لوپ میکنه که دوباره میری توی اینقدر که نکنه من دارم مثلا کلا اشتباه میکنم. نه، این پالس منفی اینقدر قوی بوده باعث شده شما تصمیمات غلط بگیری، تصمیم غلطه باعث شده شما رو کال مارجین بکنه و میبینی که چرا این اینجوری شد. خب اصلا اینقدر نگاتیو بودی، اینقدر منفی بودی، این اتفاق افتاده. اما این گروه ها اگر کوچیک باشن و من ترجیحاً 2 نفر باشن، اینا میتونن همدیگه رو پوش بکنن، همدیگه رو ایرادگیری خوب بکنن. بچه‌ها ببینید دقت داشته باشید، این گروه باید یه گروه همفکر سالم باشه. خیلی این خوبه. ببین همفکر سالم یه ترکیب خیلی جالبیه. تو همه زندگی میتونیم از این 2 کلمه استفاده کنیم. خیلی کلمه قشنگیه، همفکر سالم. این یعنی که بدونیم نفر مقابل من با غرض قرار نیست برای من کلکل کنه. یعنی اینکه آقا این نفره میخواد به ما کمک کنه، ما قراره به هم کمک کنیم، نه اینکه الکی دو از خودمون انتقاد کنیم بگیم من بهترم. اگه میخواد تو این فاز بره نکنیدم بهتره. مثلا اینجاست که ممکنه اون نفر مقابل مثلا توی حالت مثبتش، مثلا شما میگی یه خبری اومده میخواد فلان چیز بشه، اون نفر میاد تایید میکنه آقا این خبر اصلا مال کیه، کی اومده، این اگه خبر دیگه بیاد چی میشه. شاید تو اون لحظه ناراحت بشیم و شاید بگیم مثلا داره ایده منو نقض میکنه، اما تو طولانی مدت این نگاه چالشی به نفعمون تموم میشه. و اگر این گروه‌هایی که هم فکر هستیم با هم تفکر سالم با هم داریم منجر به ثبت نتایج بشه، یعنی نشینیم ما همونجوری حرف بزنیم، بشینیم ثبتش بکنیم به صورت گروهی، اینجوری میشه که هر هفته هر ماه میتونیم بیام یه جلسه با هم بذاریم، بگیم آقا چند تا معامله‌مون رو به هم نشون بده، میگم من توی این معامله اینجا کردم اینجوری شد، اینجوری سود کردم، یا اینجوری ضرر کردم، اینجوری شد که ضرر کردم. وقتی با هم شیرشون میکنیم خیلی به هم میتونیم کمک بکنیم. اصلا اینه که من توی هایلایت هم از ضررها، مثلا یه دونه هایلایت داریم ضرر $33000، من اون رو واسه این گذاشتم ببینید آقا این دیدگاه ضرردشت شکلیه، چجوری ممکنه آدم ضرر بکنه، چون از ضرر خیلی ممکنه از سود من درس بگیرید، از ضرر درس بگیرید. و اینجوری میتونیم با هم بشین بررسی کنیم که آقا توی این جمع الان کدوم سیستممون توی کدوم معاملهمون بر اساس شانس بوده و معامله نباید انجام میشده، یا اون یکیه بر اساس شانس نبوده ولی رفته ضرر شده در صورتی که فراینده درست بوده. دقیقاً چون اینجا ممکنه نمود پیدا بکنه، یعنی ممکنه خیلی جا خودمون نبینیم این اتفاقا رو که تصمیمم درست بوده، یعنی خودخوری کنم میگم تصمیمم نکنه اشتباه بوده، ولی بقیه از بیرون ما رو میبینن. این تو کل زندگی هم مساق پیدا میکنه، بقیه دارن میبینن ما چه تصمیمی داریم، بیشتر از ما میبینن، نگاهشون بیشتر ممکنه به ما باشه، اون افرادی که ما براشون مهم هستیم، و ممکنه یه جاهایی رو ببینن که ما خودمون نمیبینیم. و بازم تاکید میکنم ببینید ما توی این گروه ها قراره هدفمون اصلاح و بهبود تصمیم گیری باشه، نه ایراد الکی گرفتن یا صرف تضعیف اعتماد به نفس دیگران. و این گروه ها وقتی که یک نفر ما رو نقد میکنه، نقد سازنده، این میتونه تاثیرگذار باشه رو ما، یعنی یه بهش میگن پشتیبان منتقد بهش، که این دیدگاه جدید برای ما ممکنه ایجاد بکنه، یعنی باعث میشه که ما دیدگاهمون رو آپدیت بکنیم توی معامله گری به این سبک به سمت رشدمون بره. بچه‌ها من هر موقع از آپدیت زدن دقت داشته باشید، آپدیت تغییر استراتژی نیست، آپدیت یعنی بهبود فرآیند تصمیم گیری، نه تغییر استراتژی از این سبک به اون سبک، که تهش هم میای میبینی که 10 تا سبک یاد گرفتی، همشون یه چیز گفتن و احتمالاً خیلیشون هیچی نگفتن بهت و توهم دانش بهت دادن، و میبینی که نتیجه آنچنانی که باید خوب نبوده، به خاطر اینکه هی از این سبک اون سبک کردی و یه سری اسامی یاد گرفتی، ولی در صورتی که میبینی همون هایلایت
پرو MTR برید ببینید تو پیج، ببینید MTR ببینید 100 تا سبک با 100 تا روش مختلف با هزینه‌های مختلف دارن تدریسش میکنن. حالا میرسیم به یه قسمت مهم به اسم مدیریت ریسک و پذیرش نامطمئنی. یعنی واقعیتش اینه که حتی اگه بهترین تحلیل دنیا هم داشته باشیم، بازم هیچ کس نمیتونه تضمین کنه که 100% این معامله قرار سود بده. همیشه درصدی از ریسک و شانس رو توی کارمون باید لحاظ بکنیم و آمادهش باشیم. اولین کاری که معامله‌گر حرفه‌ای انجام میده این پذیرش همین عدم قطعیت است. این یعنی که توی استراتژی معاملاتیمون باید قبل از اینکه سناریومون رو انجام بدیم به اشتباه بودنش هم باید فکر کنیم دیگه. مثلا استفاده از حد ضرر دقیقاً مصداق همین گرفتن اشتباهات، جلوی اشتباهات رو گرفتنه. میدونیم که آقا اگر خلاف تحلیل من رفت، یه چیزی هست که منو قراره پروتکت کنه از این حد ضرر. یه مقدار بار روانی منفی داره، در صورتی که پروتکتیو استاپ که آقای البروکس من ازش اولین بار شنیدم خیلی رو من تاثیر گذاشت. فکر می‌کنی بهش قراره چیزی از من محافظت کنه، نه اینکه به من ضرر بزنه. خیلی دیدگاهتون قشنگ‌تر می‌کنه نسبت به این مکانیزم. حالا وقتی که با بدون حد ضرر معامله می‌کنی، مثلا می‌بینید بعضیا میگن من یه استراتژیم 100% سود میده. 100% سود میده. من ریتم 90%، مثلا حد ضرر گذاشته 10 کیلومتر اونورتر. خب وقتی با بدون حد ضرر معامله میکنیم، باعث میشه که یهو حساب کال مارجین بکنیم، ولی ممکنه سودای خوبی هم بگیریم، ممکنه اصلا حسابو 2 برابر کنیم، 3 برابر کنیم، حتی اصلا 4 برابر کنیم، ولی ممکنه اینجا کلش رو از دست بدیم و اینجاست که تازه داستان شروع میشه. شما دوباره از اون سودی که کردی میخوای تزریق کنی، دوباره به همون روش اشتباهی کار کنی و دوباره شانس باید یار نباشه، کل اون سودی که به دست آوردی اینو از دست بدی. و اصلا معامله گری ببخشید به درک، این ریسک بیش از حده تو زندگی شما رو فول مارجین میکنه. یعنی اصلا شما تصمیمات تو زندگی این شکلی بوده، یعنی اگر معامله گر هم نمی شدید، احتمالاً تو هر بیزینسی که میرفتید یه جوری فول مارجین کار میکردید بدون حد ضرر، اونجا هم ممکن بود یه کار مارجین بشید. و چه بساط چه بهتر که آدم تو معامله گری با $15 $1000 کار مارجین بکنه مثلا و بفهمه که چه اشتباهی کرده، حداقل اشتباهش یاد بگیره، میفهمه که تو زندگی نباید این کارا رو بکنه، میفهمه که مکانیزم تصمیم گیریش شکلیه، تا اینکه بره تو زندگی رو زندگیش فول مارجین بکنه و کل زندگیشو به فنا بده. اینجاست که وقتی که معامله ما در خلاف جهت ما میره و استاپ داریم، باعث میشه که این حسابمون زنده بمونه، جون داشته باشه. اولین فکت توی معامله یعنی که حسابت با جون بمونه، جوندار بمونه. و دومین مسئله توی این قضیه مدیریت سرمایه تعیین اندازه پوزیشن، یعنی پوزیشن سایزینگ به قول معروف. یعنی بر اساس مدیریت ریسک اولیه‌مون یه جوری پوزیشن سایزینگ بکنیم که اگر می‌بینیم احتمال موفقیت این پوزیشن پایین‌تره، به جای اینکه اصلا نگیریمش، خب میتونیم یه مقدار حجممون رو بیاریم پایین‌تر دیگه. یا مثلا اگه می‌بینیم احتمال موفقیتش بالاتره، مثلا به جای اینکه 40% 60% میایم چیکار می‌کنیم؟ حجممون رو به ماکسیمم نزدیک می‌کنیم، مثلا 2% وارد میشیم. اما وقتی می‌بینیم که ممکنه ریسکی باشه و مثلا 1% روش ریسک بکنیم بهتره، احتمال موفقیتش هم 40%، خب این کارو میکنیم، 1% ریسک میکنیم، 0.5% ریسک میکنیم، به جای اینکه کلا نگیریمش بگیم ای چرا نگرفتمش. چون نگرفتن پوزیشنی که میدونستی احتمالاً سود میده، ممکنه شما رو در دراز مدت این کارو باهاتون میکنه که باعث بشه که یه جاهایی زودتر بپری تو معامله، بگی دفعه قبلی رو نگرفتم، حالا باید جبران بکنم. و حالا وقتی که بخوای جبران کنی، میاد کل دارایی رو میذاری رود، میگه حالا اونو ضرر کردم، حالا باید 10 برابر اونجا سود بکنم. پس یه جاهایی این اصلا استاپ گذاشتن خیلی مفهومیه که پشتش خیلی مفهوم سایکولوژی داره. به ظاهر یه حد ضرر ساده است، اما پشتش جلوگیری از کلی موارد روانشناسی معامله‌گریه. و لطفا فکر نکنید 1 تا 2% به هر معامله عدد کمیه. این عدد تو دراز مدت انقدر بزرگه که اصلا میتونه یک حساب به راحتی توی 1 ماه 2 برابر بکنه، 3 برابر بکنه اگر توی لوپ سود بیفته. پس این دنبال این که ریسک ما برام بالاتر که سودم میخواد بره بالاتر، به اون ور ماجرا هم نگاه کنید. ضررتون هم قراره ضرر بزرگتری بهتون بزنه. وقتی ضرر بزرگتری بهتون بخوره، احتمال جبرانش سخت‌تر میشه. چون حفظ سرمایه باید اولویت اول ما تو معامله گری باشه، نه کسب سود لحظه‌ای تو معامله. چون یه تریدر حرفه‌ای ممکنه بارها سعی کنه وارد بازار بشه و با ضررهای کوچیک کنار بره تا بالاخره موقعیتی رو پیدا بکنه که با احتمال بالاتری سود بکنه. این طرز فکر تو فضای نااطمینانی که بازار داره پاسخگوه واسه ما، یعنی جواب کارمون رو میده این تفکر رو داشتن، چون نشون میده شما رو احتمالات و بالا پایین شدن بازار حساب کردین دیگه و خودتون رو برای هر سناریویی آماده کردین و با هر چیزی جوگیر نمیشین. یعنی پذیرش عدم قطعیت یعنی که وقتی ضرر کردیم سری خودمون رو قضاوت منفی نکنیم، بگیم من فرآیندمو درست طراحی کردم، اینم بخش از احتمالات بود که متاسفانه رخ داد، اما چون آماده بودم ضرر بزرگ نشد. یعنی
پوزیشن سایزینگ کردم، ریسک منیجمنت کردم، استاپمو گذاشتم. همین پذیرش عدم قطعیت اولین قدم و بزرگترین قدمه و باعث میشه ریسکامون رو محدود کنیم، یه جورایی در طول زمانم تو بازار دووم بیاریم، سود منطقی بگیریم. به عنوان جمع‌بندی باید بگیم که آقا یادمون باید باشه که کیفیت تصمیم گیری مهمتر از نتایج کوتاه مدته. یعنی نباید با هر سودی که گرفتیم فکر کنیم که روشمون 100% درسته و نباید با هر ضرری هم که کردیم سریع از استراتژیمون برداریم و خودمون رو سرزنش کنیم. و هدف اصلیمون هم اینه که یه فرآیند درست برای تصمیم گیریمون طراحی کنیم و مرتب اون رو بهینه کنیم. دوم میشه این بود که ذهنیتمون رو بر اساس بتینگ داشته باشیم. اینکه آقا تو زندگی هر کاری که میکنیم یه احتمال موفقیتی داره و یه احتمال عدم موفقیت و هیچ قطعیتی وجود نداره. بنابراین تلاش کنیم که بر اساس احتمالات معامله کنیم، نه بر اساس احساسات یا شروط لحظه‌ای. چون اگه اینو قبول کنیم خیلی راحت‌تر میتونیم ریسکمون رو کنترل کنیم و وارد معامله نشیم که اندازه پوزیشن از حد مجازمون فراتر رفته. سومین گزینه بررسی و بازنگری باورهامون بود. اینکه هر تحلیلی که داریم فقط یه فرضیه محسوب میشه. همیشه به دنبال داده‌ها و شواهدی باید باشیم که ممکنه خلاف باورمون رو نشون بده. این کار کمک میکنه که دچار تعصب تاییدی نشیم، کانفرمیشن بایاس، و تو شرط بازار اگه تحلیل کنیم بتونیم تصمیمات بهتری بگیریم. چهارمین نکته این بود که استفاده از گروه‌های همفکر رو داشتیم توش که مواردش رو گفتیم که باید چه ویژگی‌هایی داشته باشه و در نهایت هم مدیریت ریسک و حفظ سرمایه بود که منجر میشه که اون تصمیمی که اگه غلط از آب در اومد ما دچار ضررهای هنگفتی نشیم. من قبلا هم توی آلمان که بودم، فکر کنم تو برلین که بودم، کتابو معرفی کرده بودم. قبل از اون هم در مورد این موضوع توی یه حالت دیگه که این زیر میذارمش، الان حضور ذهن ندارم میذارمش، اونجا هم در مورد این تصمیم گیری صحبت کردم. اگه خواستید بیشتر مطالعه بکنید اونجا هم یه چیزایی صحبت کردم و باز هم اگر مطلبی باشه توی موضوع توی همین هایلایت اضافهش میکنم. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون و ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. ارادت. مواظب خودتون باشید. دوستتون دارم.